شیخ بزنی فاحشه گفتا مستی، هر لحظه به دامی دیگر پا بستی. گفتا شیخا هر آنچه گویی هستم، آیا تو چنان که می نمایی هستی؟ کس خلد و جهیم را ندیده است ای دل، گویی که از آن جهان رسیده است ای دل. امید و هراس ما به چیز است کزان، جز نام و نشان نپدید است ای دل. گویند بهشت عدن با حور خوش است، من می گویم که آب انگور خوش است. این نقد بگیر و دست از آن نسیه بدار، کآواز دهل برادر از دور خوش است. گویند بهشت و حور و کوثر باشد، جوی می و شیر و شهد و شکر باشد. پر کن قدحی باده و بر دستم نه، نقد ز هزار نسیه بهتر باشد. گویند بهشت و حور عین خواهد بود، وآنجا می ناب و انگبین خواهد بود. گر ما می و معشوقه گزیدیم چه باک، آخر نه به عاقبت همین خواهد بود. گویند که دوزخی بود عاشق و مست، قول است خلاف دل در آن نتوان بست. گر عاشق و مست دوزخی خواهد بود، فردا باشد بهشت همچون کف دست.
من هیچ ندانم که مرا آنکه سرشت از اهل بهشت کرد یا دوزخ زیشت. جام و بت و بربط بر لب کیشت، این هر سه مرا نقد و تو را نسیه بهشت. چون نیست مقام ما در این دهر مقیم، پس بی می و معشوقه خطایی است عظیم. تا کی ز قدیم و مهد است امیدم و بیم، چون من رفتم جهان چه مهد است چه قدیم. چون آمدنم به من نبود روز نخست، وین رفتن بی مراد عزم است درست. برخیز و میان ببند ای ساقی چوست، کاندوه جهان به می فرو خواهم شست. جز راه قلندران میخانه مپو، جز باده و جز سماع و جز یار مجو. بر کف قدحی باده و بر دوش سبو، می نوش کن ای نگار بیهوده مگو.